سلام، امروز میخوایم با هم دیگه درس مقدمه شور از کتاب دوره ابتدایی استاد فرامرز پایور رو بزنیم. درسمون 3/8 هست، 3 تا دونه چنگ توی هر میزان داریم. از میزان اول شروع میکنیم. سل جفت دوباره پشت خرک. تکرار میشه 1 2 3 1 2 3. میزان بعد سی لا سل لا فا سل. این سیمون چون چنگه تریل 4 تایی بیشتر نمیخوایم روش بزنیم، انگار که 4 تا دونه سلا چنگ داریم. 1 2 و 3 و 1. میتونیم هم بیشتر بزنیم اگه داریم با سرعت کند میزنیم، ولی دیگه به میل خودتونه، فرقی نمیکنه. سل دو، یه سکوت داریم. 1 2 3. رو زرد عین همین دوباره. این دفعه همه نوت‌ها رو میاد پایین با میکرون. بعد از فا همین رو تکرار میکنیم. فا. این دفعه میمون بموله. ریمون چون روی زرد کرونه و نمیخواد ری کرون بزنه با سفید گرفته. بعدیش دوباره از دو همین کار تکرار میکنه. کنار تریل دومون یه دونه علامت بکار گذاشته. حواستون باشه که رو دو که میخواین تریل بزنید با ر بکار تریلمون رو میگیم، یعنی چپمون رو میایم رو ری سفید، چون نمیخواد هنوز ر کرون بزنیم. کنارش بکار گذاشته. دورمون میشه زرد و سفید. و دوباره 4 تا میاد پایین. بعد دونه دونه میریم بالا. سل لا سی. یه دونه راست یه چپ. سل لا سی. دو ره. به ره که میرسیم دوباره چون این کرونه دوتاشو میاد رو سفید. از می کرون میره بالا. می فا سل لا. دوباره لامون چون این ور بموله دوتاشو رو سفید میگیره. پس این حرکت بالا روندمون معمولا تو شور وقتی حرکت بالا رونده داریم میمون کرونه، پایین رونده هامون بمول میشه. میمون کرونه، ر و لامون هم رو سفید میزنیم که تکراری نشه. هم یه تیکر میزنم. به سی که میرسیم دوباره همون حرکت تریل که میاد پایین. سی لا سل فا می فا دو. بر روی سل این دفعه وای میسیم. ادامهش 1 2 3 1 2. دوامون سکوته. یه دونه چنگ اندازه یه دونه همین چنگایی که میزنیم باید بینشون وایسیم. یکی از تکنیکایی که میتونه کمکتون کنه همین که ضربو دارین تو ذهنتون، این خورده های ضربو، اینه که روی اون سکوتاتون یه دونه نفس بکشین و حواستون باشه که دارین اینو سکوت میکنین و نمیزنین. از دو که میایم پایین همین تیکر رو سی دوره میره. این ره رو که زنیم تریلامون رو دونه دونه بخشی دو رابامون رو دونه دونه میایم پایین. دوره دو سی دو سی لا سی لا. حواستون باشه دو رابامون رو خیلی اگه از هم گشاد بزنیم ممکنه که چنگامون طولانی تر بشه. هر کدوم یه ضربه. از ضربه 3 شروع میشه. 3 1 2 و هر کدوم یه دونه است. بیشترش نکنیم. دوباره مثل همون قبلیه یه نوت پایین تر، چون سیاه داریم رو سیاهمون ریز میزنیم. دوباره مثل همون قبلیه. دوباره یه نوت اومده پایین تر، ولی دیگه ادامه پیدا نمیکنه، ادامهش عوض میشه. پس از همین ره که تریل داریم ضرب سوم شروع میکنیم. جملمون از ضرب 3 شروع میشه. سکوت. حواستون باشه که اینجا هر قسمت جدیدی که داریم شروع میکنیم از ضرب سوم یا ضرب آخرمون شروع میشه. قوی ترین ضربمون ضرب یکمون هست. تو این 3 ضربی داریم 1 2 3 1 2 3. اگه فرض کنیم مثل یه مثلث ضرب یکمون میشه قوی ترین و آخرین ضربمون، سومین ضربمون ضعیف ترینه که دوباره میاد بس میشه به اولی. 1 2 3 و 1 2 3 و 1 2. اینجا از سومی شروع میکنیم و به 1 که میرسیم اون ریزا قوی ترین ضربمون میشه اون ریزا. یعنی از همون لاسی شروع کنیم میشه 3 1 2 3 1 2 3 1.
تأکیدمون میشه روی اون سیاه، میشه اون سرضرب اول. حواسمون باشه که اشتباهی اون سومیه رو که شروعشه بر نداریم بذاریم رو ضرب اولمون. از ضرب سوم شروع میشه و به سیاه که میرسیم اون قوی ترین ضربمونه. یعنی الان از سر خط که بزنم که تیرل دوه، این لاه که سرضربمه و روش تاکید میکنم. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. خب ادامهش از همون ر سی دو لا سل. این جفتا که ایش آسونه. ادامهش دوباره برمیگرده به اول درس. اینجا یه دونه دو داریم و بس میشه به اول درس. حالا من قسمت دومش رو میزنم. 2 3 1 2. دوباره از ضرب سوم اینجا شروع میشه. ادامهش 1 2 3 1 2 3. رو سی همینطور که میبینین یه آکسان گذاشته. دوباره برای اینکه بهتون اینو یادآوری کنه که اون ضرب اول اون رو روش تاکید کنین که سرضربامون رو اشتباهی از دست ندیم، چون همیشه اول جملهمون الزاما سرضربمون نیست. همونطور که میبینین اینجا از ضرب سوم شروع کرده، به خاطر همین باید تاکید سرضربامون خودمون نگه داریم، یکم سرضربا رو قوی تر بزنیم، روشون یه آکسانی بذاریم که سرضربامون گم نشه. الان همین از 32 میزنم. 1 2 تکرار. 2 حواسمون به این سکوتا بشه. 1 2 1 2. دوباره اینجا از 3 شروع میکنیم. اون ویرگولی که بعد از ریز دومون گذاشته، یعنی که بعد از سکوت نذاشته ولی یه مکس میکنیم، اونو میزنیم جدا میشه از سیلای بعدیمون، یعنی همه رو به هم وصل میکنیم. اون ویرگول یه نفسه، یه نفسی بینشون میفته ولی نه خیلی طولانی اندازه یه سکوت، فقط این دوتا رو از هم جدا میکنیم. و اون خط اتحادم که نشون میده که کل اون سیاه نقطه دار و سیاه رو باید متصل کنیم به هم دیگه و ریزش رو ممتد بزنیم. پس میشه 1 2 3 1 2. سر 3 که میرسیم میایم روی این بر. 1 2 3 1 2. قسمت بعدیش جمله که رو زرد بود همینجوری سی لا سی سی لا سی. این سی لا سی هی تکرار میشه تا جایی که ما بخوایم وقتی ریز سیمون رو بزنیم دوباره بیفته سر ضرب، چون تعدادش هر دفعه نگاه کنیم هر دفعه سر ضرب نمیفته. اگه بخواد ریز سیمون رو شروع کنه انقدر تکرارش میکنه تا بیفته سیمون سر ضرب و اونجا که میخواد بیفته سی یه دونه تریلمون رو میبره بالاتر. پس این قسمتش با هم دیگه میشه سی. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. این سرضربا رو باید تو ذهنمون داشته باشیم که این ریزامون که اینجا ممتد میشه طولانی تر یا کوتاه‌تر نشه. هر کدوم دو تا میزان برای هر کدوم وای میسیم. ادامه. اینجا فا رو 9 گذاشته، میتونیم با فای 9 بزنیم. رو رمون آکسان گذاشته. موقعی که ریز جفت داریم، سفید و پشت خرک هر جای دیگه آکسان میذاری روش، دوتاشو با هم جفت میزنیم و بعد ریزو میزنیم. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. دوباره از سرضرب شروع نمی کنیم، به خاطر همین دوباره به اون سی سفید که میرسیم، میزان یکی مونده به آخر، خوبه که یه آکسانی روش بذاریم که سرضربمون مشخص بشه. همین یه قسمت رو دوباره میزنم از یه خط بالاتر از لا.
سرضربا رو تو ذهنمون داشته باشیم و گمش نکنیم و روشون آکسان بزنیم. اولین ضرب میزانمون اینجا کمک میکنه که ریتممون رو گم نکنیم. همینطور شنونده هم راحت‌تر دنبال میکنه با ما و گم نمیکنه که سرضرب چی شد و ملودی داره کجا میره. حالا من یه بار کلش رو میزنم از اول.